با درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشین. خب همونجوری که در طی برنامه‌های چند سال اخیر ملاحظه فرمودید، به صدها بیماری جسمی پرداختیم، به دهها مقاله و گایدلاین و شواهد ریلایبل و معتبر در رابطه با مدیریت سلامتی برایتون ارائه دادیم. با یه سری از متخصصین دیگه برای شما در رابطه با بیماری‌های نورولوژی و قلب و اینجور مسائل صحبت کردیم. امروز می‌خوایم یکم فراتر از این بریم و با کمک و توصیه‌های یک متخصص بزرگوار در این رابطه به مسائل ذهنی بدن انسان بپردازیم. به همین خاطر از یک محقق و استاد بزرگ در این رشته دعوت کردن. ایشون جناب دکتر اللهیار کنگرلو هستن که خیلی از شماها دهها برنامه ایشون رو در تلویزیون ها و سایت های مختلف دیدید. جناب دکتر، ضمن خوش آمد به شما. من دیگه نمیتونم به خوبی شما رو معرفی کنم از اونجا که واقعا هم رشته فیزیک خوندیم و هم به روانکاوی و روانشناسی میپردازید. اگه برای بینندگان زنگ سلامت هم به طور خلاصه یک مقدمه از خودتون و فعالیتاتون بفرمایید، در ادامه در خدمتتون با چند سوال خواهیم بود. خیلی متشکرم جناب محمدزاده از دعوتتون و خیلی خوشحالم که با بینندگان شما هستم. برای همونجوری که شما گفتین، من درس اصلیم در رشته فیزیکه و استاد فیزیک بودم برای مدتی و بعد از اون یک انتقالی انجام دادم، یه تغییری انجام دادم توی مراحل تحقیقاتی خودم به طرف استفاده از تصویربرداری، مشخصاً MRI، در تصویر گرفتن از ذهن انسان، نه فقط از ساختمان مغز بلکه از ذهن انسان. ما به این ترتیب تعریف میکنیم رابطه سه تا عمل وجود داره، سه تا پدیده وجود داره، سه تا اسم وجود داره که ما باید خیلی خوب در این رابطه بشناسیم. یکی مغزه که همه میدونن چه قسمتی از بدنه و چه کاری میکنه. بعد عملکرد مغز رو ما بهش میگیم ذهن. بنابراین ذهن خصلت برآمده از مغزه و بعد عملکرد ذهن میشه رفتار. بنابراین یک رابطه‌ای بین مغز، ذهن و رفتار وجود داره. ذهن از عملکرد مغزه، رفتارم نتیجه عملکرد ذهنه. وقت این رابطه‌ای که بین این مغز و ذهن و رفتار وجود داره یک رابطه یک طرفه نیست. یعنی اینجوری نیست که فقط مغز ذهن رو ایجاد بکنه، ذهنم رفتار رو ایجاد بکنه. عکسش هم میشه. یعنی شما این برنامه‌ای که شما دارین خیلی در رابطه با رابطه عکس بین رفتار و ذهنه. یعنی شما اگر رفتارتون رو عوض بکنین، ذهنتون عوض میشه. ذهن رو عوض بکنین، مغزتون عوض میشه. این قسمت برای خیلی از آدما سخته بپذیرنش که به وسیله تغییر ذهن ساختار و واقعا شکل و شمایل مغز ما هم عوض میشه و این رو بهش توی اصطلاحات نوروساینس بهش میگن پلاستیسیتی. بنابراین پلاستیسیتی یعنی اون قابلیت تغییر دادن ذهن، شکل مغز ماست که از طریق اثر رفتار روی ذهن و اثر ذهن روی مغز ایجاد میشه. متشکرم جناب دکتر. برای بینندگان برنامه لطفاً بفرمایید که نوروساینس کلاً چی هست؟ شما اشاره کردین که بعد اشاره بفرمایید که اینو چجوری در واقع در مسائل پژوهشی چجوری اینو اندازه‌گیری میکنید این مسائل رو؟ بله سوال بسیار خوبیه. نوروساینس همونطوری که از اسمش میاد، البته تو ایران بهش میگن علوم اعصاب و روان و از اسمش همونطوری که برمیاد علم مطالعه سیستم عصبی بدنه. برای که بیشتر سیستم عصبی ما در درون مغز ما تعبیه شده. البته نروها و اعصاب، رگه های عصبی به تمام بدن ما، هر جای بدن شما که حس داشته باشه رگه های عصبی وجود داره، اعصاب وجود داره، ولی مرکز کامند و کنترل سلسله اعصاب بدن ما در مغز ما قرار داره. بنابراین مطالعه مغز مطالعه بخش نوروساینس و ما از روی مطالعه مغز البته تا مدت‌ها ما قابلیت اینی که اندازه‌گیری کنیم عملکرد مغز رو که همون ذهن هست
نداشتیم ولی به تازگی ها به دست آوردیم. به تازگی منظورم حدود 50 ساله که این قابلیت رو به دست آوردیم از طریق دستگاه‌های مانند MRI و یک قسمتی، یک شکل متفاوتی از MRI هست که بهش میگن فانکشنال MRI یا fMRI. این کار من هست که ما به وسیله عکسبرداری بسیار سریع، بذارید براتون یه مثال بزنم. شما روی تلفن دستیتون یه دکمه فوتو دارین، یه دکمه عکسبرداری دارین، یه دکمه ویدیو هم دارین. بله. تفاوتی بین ویدیو و فوتو وجود نداره. موقعی که دکمه فوتو رو میزنین یه دونه عکس میگیره، موقعی دکمه ویدیو رو میزنین براتون هر دقیقه مثلا هر ثانیه 30 تا عکس میگیره. بعد وقت این عکس‌ها رو به ترتیب نگهش می‌داره، ترتیب این عکس‌ها رو نگه می‌داره. موقعی که پلی رو میزنین این براتون عکس‌ها رو از شماره 1 به ترتیب هر 30 ثانیه یک بار این عکس‌ها رو نشون میده. اون وقت این هست که شما حرکت رو در ویدیو می‌بینین ولی صدا رو در ویدیو می‌بینین، برای اینکه صدا یه تابعی از زمانه، حرکت هم یه تابعی از زمانه، ولی در عکس معمولی نمی‌تونین اینو ببینید. ما در مغز همین کارو می‌کنیم. از مغز عکسبرداری‌های سریع می‌کنیم، درست مثل ویدیو، دکمه ویدیو دوربینتون. بعد این عکس‌ها رو کنار هم دیگه می‌ذاریم. بعد به جای اینکه حرکت رو در مغز ببینیم، روی هر کدوم از سلولا ما تغییراتی که روی اون سلول به تناسب آوردن اکسیژن رگ و پی بدن ما، یعنی سیستم واسکولار سیستم ما و سیستم خون رسانی ما، خون رو و اکسیژن رو از طریق خون به نقاطی از مغز ما میبره که اون نقاط فعال شدن. بنابراین موقعی که شما دارین مغزتون استفاده میکنین، هر قسمتی از مغز رو که فعال میکنین بستگی داره به اینکه چه فعالیتی دارین انجام میدین، چه کاری دارین. آیا دارین تنیس بازی میکنین یا دارین فیلم نگاه میکنین یا دارین قهوه میخورین. بستگی به نوع فعالیتی که درش درگیر هستید قسمت‌های مختلف مغز فعال میشه و ما به وسیله این fMRI میتونیم ببینیم دقیقاً چه قسمتی از مغز فعال شده و به وسیله مدل‌های ریاضی که قسمت‌های فعال مغز رو با همدیگه مقایسه میکنه ببینید کدومشون دارن با همدیگه کار میکنن، چه قسمت‌های از مغز. موقعی شما تنیس بازی میکنین چه قسمت‌های از مغز با هم کار میکنن، موقعی که حرف میزنین چه قسمت‌های از مغز با هم کار میکنن، موقعی که به حرف گوش میکنین و حرف رو درک میکنین چه قسمت‌های از مغز دارن کار میکنن. و بعد به این وسیله ما میتونیم مقایسه بکنیم مغز سالم رو با مغز یک بیماری که ناراحتی روانی داره و بعد ببینیم دقیقاً چه قسمتی از مغز کار خودش رو انجام نمیده. اون وقت اون قسمت از مغز رو ما درست مثل مکانیک ماشین که میره اون قسمت رو درست میکنه، اون قسمت از مغز رو درستش میکنیم. متشکرم جناب دکتر. اتفاقا به همون نکته رسیدیم که سوال بعدی بنده بود. خب این فانکشنال گایدد MRI که گفتید، بنده متوجه شدم که در رابطه با درمان بیماری ها استفاده های خیلی خوبی از شما ازش میکنید. چجوری اینها میتونن از این علم جدید کمک بگیرن؟ من مقایسه اینجا باید بکنم بین نورولوژی و سایکیاتری و یعنی روانپزشکی و نورولوژی. نورولوژی یادتونه در ابتدای برنامه من یه تمایزی قائل شدم بین مغز و ذهن، مغز و روان. موقعی که بنابراین ما موقعی میگیم مغز منظورمون ساختمان مغزه. موقعی که میگیم روان سلولای مغز، بله گری ماتر، وایت ماتر، یعنی ماده خاکستری، ماده سفید و رگ و پی و CSF و سریبرو اسپاینال فلوید و اینا. ولی موقعی که میگیم روان یا ذهن منظورمون عملکرد مغزه. شما اگر یک عکسی از یک اتومبیل بگیرین، اون عکس شما نشون نمیدین اتومبیل میتونه چه سرعتی بره، باید ویدیو بگیرین تا بدونین چه سرعتی میره. بنابراین درست این رابطه مغز و ذهن همینه، مغز و ساختار مغز. موقعی که ساختار مغز مشکل پیدا کنه این میشه تخصص نورولوژی. موقعی که عملکرد مغز مشکل پیدا کنه میشه تخصص روانپزشکی، مثل افسردگی، مثل ADHD، مثل اضطراب، مثل اسکیزوفرنیا، مثل آتیزم اینا. بنابراین ما باید یه تمایزی بین بیماری‌های روانی و بیماری‌های نورولوژیک قائل بشیم. یکی از بزرگترین بیماری‌هایی که در روانپزشکی امروز واقعاً دامنگیر همه کشورهای دنیا و من آنچه که از همکارام در ایران شنیدم در ایران هم بسیار بسیار رواج پیدا کرده، افسردگی یک بیماری هست که شما ببینید به طور طبیعی یک انسان نرمال، یک انسان سالم، بعضی اتفاقا براش میفته که خوشحالش میکنه، بعضی اتفاقا میفته مثلا موقعی ما یک عزیزی رو از دست میدیم
یا یه فاجعه مالی به دست برامون اتفاق میفته، خونمون آتیش میگیره، ما غمگین میشیم. ولی قابلیت اینو داریم که پس از یه مدتی از این حالت غمگینی بیرون بیایم. فرق غمگین بودن با افسردگی اینه که افسردگی که یعنی به عنوان یک بیماری روانی، کسانی که غمگین میشن و هرگز نمیتونن از توی غمگینی خودشون بیرون بیان، این میشه یه بیماری. ولی کسانی که به طور طبیعی بر اثر یک اتفاقی، یه سانحه ناگواری ناراحت میشن و غمگین میشن، اون یک امر کاملا طبیعیه. حتی اگر مثلا از دست دادن یک فرزند مثلا که فاجعه بزرگیه برای یک خانواده‌ای 1 سال طول بکشه تا یه مقداری دردشون یک آرامشی پیدا بکنن. ولی بیماران روانی که افسردگی دارن یا اضطراب دارن، اضطراب هم همینطوره که احتیاج به درمان داره. و ما تا به حال روانپزشکان خیلی خوبمون تو ایران میدونن که برای تمام بیماری‌های روانی داروهای بسیار زیادی وجود داره و ما به طور کلی چندین روش برای درمان بیماری‌های روانی داریم. یکیش دارو درمانی که دکترای ما، روانپزشکای ما در ایران خیلی خوب باش آشنا هستن، هم با داروهایی که در ایران ساخته میشه، هم با داروهایی که در اروپا ساخته میشه به ایران فرستاده میشه و هم با داروهای امریکایی. ولی یه روش دیگه یادتونه به اون رابطه‌ای که من بین مغز و ذهن و روان گفتم و رفتار گفتم، بله، به خاطر اون رابطه یکی از روش‌های مدرن معالجه بیماری‌های روانی گفتار درمانیه یا سایکوتراپیه که بسیار هم مؤثره. بنابراین برعکس مثلا کسی که بیماری قلبی داره، شما کسی که بیماری قلبی داره هر چقدر باهاش حرف بزنین اثری روی معالجهش نداره، ولی بیماران روانی یک ابزاری که بسیار متفاوته در این رشته گفتار درمانی و سایکوتراپی هست و خیلی هم مؤثره. ما دکتر از میخوام این در واقع برمیگرده به همون عملکرد ذهن به جای مغز. دقیقاً که اگر ذهن رو عوض بکنید مغز عوض میشه. بله بله بله. ما حالا کاری که میکنیم، ما یه روشی رو داریم انجام میدیم که بهش میگیم Transcranial Magnetic Stimulation یا TMS. به وسیله یه دستگاهی به اندازه دست ماست، همین شکلی که دست من داره، این میاد قسمتی از مغز و پالس های مغناطیسی داخل مغز میفرسته، نه زیاد عمیقا، مثلا حدود 1 بند انگشت داخل مغز، و اون قسمتی از مغز که کم کار شده رو استیمولیتش میکنه، تحریکش میکنه با یک فرکانس خاصی و با یک شدت خاصی که شبیه همون نوعی هست که خود مغز سیگنال الکتریکی تولید میکنه. یعنی این دستگاه بسیار پیچیده‌ایه که قابلیت‌های شبیه اون نوعی که مثلا شما موقعی که دارین به یه چیزی فکر میکنین، مغز شما یک اکشن پتانسیلی بهش میگن ایجاد میکنه، یک سیگنال الکتریکی ایجاد میکنه که این دستگاه TMS دقیقاً مثل اون رو ایجاد میکنه. منتها معجزه کاری که ما میکنیم، من فکر میکنم اینه که ما قبل از اینی که این کار رو انجام بدیم از بیمارا عکس برداری میکنیم و وسیله این عکس برداری بسیار سریع با مدل‌های ریاضی که حدود 1 هفته توی کامپیوتر ما وقت طول میکشه، قسمت‌های مختلف مغز رو با هم دیگه مقایسه میکنیم و اون چیزی رو که بهش میگیم شبکه‌های ذهنی رو میسازیم. ما موقعی که شبکه‌ها رو با شکل کامپیوتری ساختیم، بعد کنش و واکنش بین این شبکه‌ها رو مقایسه می‌کنیم با کنش و واکنش همین شبکه‌ها در کسانی که بیماری روانی ندارن و از این مقایسه نقاطی رو که کار خودشون رو درست انجام نمیدن، یعنی نقاطی که بیمار هستن در مغز رو ما پیدا می‌کنیم. بعد اون دستگاه TMS میاد روی نقطه اول تحریک می‌کنه، میره روی نقطه دوم، میره روی نقطه سوم و بیمار مثلا حدود 15 دقیقه در مطب ما میشینه. توی مطب خیلی شبیه مطب دندان پزشکاست، ولی درست یه صندلی مثل صندلی دندان پزشکا روش میشینن، مقابلشون 2 تا مانیتور بسیار بزرگی که مغزشون رو دارن میبینن توی اون مانیتور، و بعد یک دوربین شبیه دوربینی که نوروسرجن‌ها استفاده میکنن برای جراحی وجود داره که ما رو هدایت میکنه. اون دوربین از طریق کامپیوتر ما رو میبره به نقطه اول، به نقطه دوم، به نقطه سوم و اون تحریکات در اون قسمت‌های از مغز انجام میشه و بعد بیمارا احساس بهتری میکنن. پس جناب دکتر، اگه من درست متوجه شده باشم، یک فردی با یک بیماری ذهنی میاد پیش شما با اون فانکشنال گایدد MRI تصویر برداری میکنید، بعد اونو میدیم به برنامه کامپیوتری، اونو با شبکه نرمال یک مغز مقایسه میکنه، نقاط ضعفش رو پیدا کردین، بعد اون نکات ضعف رو تحریک میکنیم با آن TMS
و درمان میشه. این نتایج درمان از نظر تحقیقات اینا چجوری در چه حدی پیش رفته و تحقیقات چی میگن در این مورد جناب دکتر؟ این TMS یه روشی هست که حدود 30 ساله وجود داره. روانپزشکا تو آمریکا خیلی وجود داره، تو ایران هم میدونم وجود داره. منتها اون TMSی که تو ایران وجود داره و تو آمریکا هم 30 ساله وجود داشته TMS استاندارده، بدون MRI، unguided TMS هست، TMS هدایت نشده که از روی اندازه‌گیری با خطکش دقیقاً بله ما میدونیم بر اثر سالها پژوهش نوروساینتیستای مختلف سراسر دنیا، ما میدونیم یه قسمتی از مغز درست پشت چشم چپ ما زیر پیشانی ما به اسم دورسولارال پریفرانتال کورتکس یا به اختصار بهش میگن DLPFS. بله. DLPFS یا دورسولارال پریفرانتال کورتکس، این یک قسمتی هست که ما فکر میکنیم که اون قسمتی از مغز که افسردگی به دلیل کمکاری یا بدکاری DLPFC هست و این DLPFC رو یه متد بسیار غیر دقیقی براش پیدا کردن که میتونن روانپزشکایی که TMS استاندارد انجام میدن به وسیله خطکش این رو مثلا بدونن دقیقاً کجای مغز باید معالجه بشه. به همین خاطر معالجه استاندارد TMS بسیار مؤثره، برای اینکه تقریبا جاشو همه روانپزشکا میدونن کجاست. ولی ما کاری که ما میکنیم اینه که ما به این دانش اتکا نمیکنیم، بلکه به وسیله fMRI نقاط مختلف رو پیدا میکنیم در مغز و دقیقاً اون پالس رو با یک دقت لیزری، واقعا با یک دقت مثل چاقوی جراحی دقیقاً اونجا میفرستیم و اون نقطه رو علاج میکنه. به علاوه اینی که بیماری‌های مختلف جاهای مختلف مغز به جاهای مختلف مغز ارتباط دارن. بنابراین برای اینکه بدونین دقیقاً کدوم قسمت عمل بکنین، ما فکر میکنیم که fMRI شدیداً لازمه و برای این خاطر ما TMS مون رو بدون fMRI انجام نمیدیم، فقط TMS با fMRI انجام میدیم. و جناب دکتر نتایجش چقدر خوب بوده اینم اگه بفرمایید؟ بله، چون ما فکر میکنم که ما تنها کلینیک هستیم که در نیویورک 100% تنها کلینیک هستیم، شاید در امریکا هم تنها کلینیکی باشیم که همچین کاری رو میکنیم. بیمارای سراغ ما میان که همه کارهای دیگر رو کردن و اون راههای دیگه معالجاتی روشون افاقه نکرده. بنابراین من دوست ندارم این کلمه رو استفاده کنم، بدترین یا سختترین بیمارها سراغ ما میان. بیمارایی که مثلا 20 سال 30 سال افسردگی دارن، 20 سال 30 سال اضطراب دارن، OCD دارن، انگزایتی دارن، اینا. بنابراین بیمارایی که هیچ چیزی روشون کار نکرده سراغ ما میان و ما در میون بیمارایی که هیچ چیزی روشون کار نکرده موفقیت بسیار بالایی داشتیم. یعنی بیمارهایی که هیچ چیز دیگه روشون کار نمی‌کردن ما تونستیم به زندگی طبیعی برگردونیم. من باید یه اعترافی اینجا بکنم و اون اینه که این رشته‌ای که ما کار می‌کنیم بسیار گرونه و بیمه‌های خدماتی هم اینا رو پوشش نمیدن. بنابراین کسانی که بتونن از جیبشون اینو بپردازن میتونن این کار رو انجام بدن. جناب دکتر چند جلسه نیاز داره یه بیمار با این TMS؟ ما این جواب به این پرسش شما رو بعد از اینکه اون عکس برداری کردیم، اون تجزیه و تحلیل ها رو کردیم، حدوداً بین 20 تا 40 بار. اوکی. 20 تا 40 بار هر روز میان مطب ما، 15 تا 20-25 دقیقه معالجه میشه. در حالی که دارن معالجه میشه، این معالجه به قدری راحته که بیمارای ما در حالی که داره معالجه روش انجام میشه دارن فیلم‌های تلویزیونی مورد علاقه‌شون رو نگاه میکنن. آیا در کنار این گفتار درمانی و تکنیک‌های دیگه روانکاوی هم انجام میشه یا نه فقط همین روش استفاده میشه؟ بله، ما روش‌های دیگر هم به طور همزمان، اگه بیماری که میاد سراغ ما مثلا روی 3 تا دارو باشه در حالی که میاد، ما روی همون داروها نگرش می‌داریم، سعی می‌کنیم هیچ تغییری در زندگیش داده نشه بجز این کاری که ما می‌کنیم تا اینکه بتونن بهشون ثابت بشه که تغییری که درشون ایجاد شده ناشی از درمان ما بوده و نه ناشی از تغییر دادن داروهاشون. که اثر پلاسبو رو رد کنید. خیلی عالی. ما کم کم داریم به پایان برنامه میرسیم. آیا نکته خاصی هست که هموطنان ما در منزل بتونن یک کمکی به این ذهن‌های ناراحت و غمگین و افسرده خودشون در این شرایط این روزها بکند یا نه؟ بله، اون رابطه‌ای که من بین ذهن و مغز گفتم که اگر
ذهن رو ما بتونیم درمان کنیم مغز درمان میشه، این به مسئله یک جنبه فلسفی هم داره، یک جنبه روحانی هم داره. یعنی شما اگر بتونید در زندگی نشاط و امید رو در ذهن خودتون از نظر فلسفه زندگی که دارین بالا ببرین، میتونین یک مغز بیمار رو، سلامت رو به یک مغز بیمار بازگردانید. بنابراین کسانی که بیماری دارن، مخصوصا اگه بیماری روانی دارن، نگران نباشن که این یک حکم مرگه، این غیر قابل تغییره. بیشترین قسمت دنیای علم اعصاب و روان به ما میگه که بیماری مغز ما، بیماری روان ما هیچ فرقی با بیماری قلبی نداره، هیچ فرقی با بیماری کبدی نداره، هیچ فرقی با بیماری استخوانی نداره و انسان‌ها قابلیت فهمیدن این دلایل رو دارن. تمام ایرانیان ما، ایرانی‌ها جزو باهوشترین انسان‌های دنیا هستن و اینو اگه بفهمن، که اگه قبول بکنن اینو که میفهمن، ولی اگه بپذیرن، و پذیرفتن هم احتیاج به کار مداوم داره، احتیاج به اثر رابطه مثبت بین اعضای خانواده داره، که اگه اینو بتونن بپذیرن که این بیماری کاملا قابل علاج هست، یه مقدار زیادی این بالا بردن سطح امید و وقت اتکا کردن به اثر ذهن روی مغز که میتونه مغز رو علاج بکنه، این یه مقدار زیادی میتونه مشکلشون رو بدون دسترسی به روش‌های پیشرفته حل کنه. ممنونم جناب دکتر. پس میتونیم نتیجه گیری بکنیم که بر مبنای نکاتی که فرمودین، بر فرض یه مقاله اخیراً ثابت کرده بود که پیاده روی اثرات انقدر بالایی داره که حتی میتونه سلولهای عصبی کشته شده را دوباره جنریت بکنه. میتونیم بگیم که با مسائلی مثل ورزش و پیاده روی حتی میتونن اون ذهن رو آرام بکنن، چرا که ورزش میدونیم ذهن رو آروم میکنه و اون آرامش ذهن یعنی تقویت نورون ها و سلول های مغزی. درسته جناب دکتر؟ دقیقاً. معجزه ورزش در سلامت همون به حرکت در آوردن سیستم خونی بدن و اکسیژن رسانی بدن هست که شما در حالی که ساکت نشستین و حرکت نمی‌کنین، مقدار اکسیژن کمتری به مغز شما رو میرسه، هرچند که اگه در حالی که نشستین دارین یک فیلم بسیار هیجان‌انگیز نگاه میکنین، قسمت‌های از مغز شما اکسیژن بسیار زیادی رو دریافت میکنه. ولی پیاده روی مخصوصاً یکی، واقعاً من هر چی در مورد استفاده ها و خوبی ها و مزیت های پیاده روی بگم کم گفتم. مردم خوب ما میتونن خیلی خوب پیاده روی کنن. شهرهای موتوری هست که ما فرهنگی داریم که توش باغچه ها و باغ ها و پارک های بسیار زیادی، گلکاری در فرهنگ ما زیاد هست و من فکر می‌کنم راه رفتن، حداقل 1 ساعت راه رفتن در روز بسیار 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 به سلامت و شادابیه هم مغز، هم قلب و هم بقیه قسمت‌های بدن کمک میکنه که مردم ما باید کاری کنن که واقعا از این به هیچ وجه غفلت نکنن و به ورزش حداقل به راه پیاده روی بپردازن به طور مستمر. درود بر شما جناب دکتر کنگرلو. اتفاقا هدف این برنامه زنگ سلامت هم همین بوده که مردم رو تشویق بکنیم با دلایل علمی، من جمله همین نکاتی که شما فرمودید، و خوشبختانه تأثیرات بسزایی داشته. 2 سال هست که پشت سر هم کارزار 10,000 قدم در روز و به طور 1 ماه در طول خرداد ماه انجام دادیم و امیدوارم که حتما در اینجا از شما قولش بگیریم در برنامه‌های آتی با شما به مسائل مختلف مدیریت سلامت من جمله مسائل روانی بپردازیم. جناب دکتر بازم تشکر میکنم. ما به پایان برنامه رسیدیم، دیگه فرصتی نمانده. اگه نکته خاصی هست بفرمایید و الا با بینندگان خداحافظی بکنیم. نه، نکته خاصی ندارم به جز این که به مردم خوب ایران بگم که امید رو همواره زنده نگه دارید، به هیچ وجه به سناریوهای امیدکش نپردازید و امید میتونه هر چی که در زندگی میخواین در سطح فردی، در سطح ملی براتون بیاره. ممنون از همه شما عزیزانی که این برنامه رو توجه کردید و تماشا کردید. در اینجا به اتفاق دکتر علایار کنگرلو با شما عزیزان خداحافظی میکنیم تا برنامه بعد و هفته بعد. شب و روز خوش. خدا نگهدار.